اونجا قد فهمیده نمیشد نه اونو مطلب خودی دریم مو اونجا بودی آن مو طرف بودی آن اونجا کسته باز اونجا کسته که انتر سپیلوی داره اونجا کسته برو بدرم شد تو کس کته هوا میچله هوا گرمی رو محسوس نمونه اگر هم زنجو لولای بخور خوب محکم تاموری نه ستیپ کلو ستیپه مایی نداره اگر ریزی ریزه مرغاوی آخ داره مرغاوی مایی رو مخوره؟ نه دتاس مخوره ریزه ریزه مایی است یه نمادی دیگه اینج کم او شیلو کم این ریزه جای یک علفا کٹ کده بود اینج کم او لیک دیگه کم شیلو ما دیگه تامش میکم پای خورتر کن او بازی نمونم خالی حالکه من یا انک دیل ما چیزا نشد که ما من نزدیک او ما من یا تا نشتم او کم غطول کردم دی جنگی نوردیم تر خالی پتلون خور بال کردم پیچه خالی من یا تامشم که پایه خم خنوکش نه هوا بزینج خوب هوا مزدار هوا هم چه تا این قضا رمان دیگه تا زانوی ماما هست ترکن یک مطلب برای سیلابش تنک سیلاب رو کنال تو اندازه دی اونو روड دیگه بال که مطلب چیزا معلوم شه از بعد چی کوه آل از منیزی اونو دره دیگه از منیزی دره که اگر صبح گو کټف لړین کنه نه د اول گپ او نی خزره دیم توخ چی قز دورش ده فاصلش دیوالای شر نه آل اگر صبح فول کټه هیوی سیلابم که بای یا او وزیر کس برداشت نه او منیز کس جمع شه سریزی نه دیونو فلډ منیجمنت فلډینګ دیگه زه خاطر خو قص کټه سیلاب نمشه دیگه یم سیوای نقلیه آن پخته نمشه دیگه وز حتی اینی جایش کم کټه شده ویسه آن پور سیو درخت لیکن کڑائی میں جوش نان خور دینال درو چای دمنی بله چیزا کسته این منجی ته یتری گیس والا رشتی بله منقلی از چوله زغال والا نجایز هنا موز نان مخوردشت انشته درو تبصرنی داره کشتیا اون لودینگ داک دیگه اونو سرچ کسته کشتی کرایا منه اینی سرچ اونو گاڑی والا کسته کشتی ورده دیگه نه کشتی زنشتانه پرایوت والا منشته داره کشتی تبصرن از امروز گرم بود لیکن اینال تو خفته آمد و هوا میچله مزدار هوا کس طرفی لیک بای هوای خنک و ششتوش دیگه مزمزه میده دیگه دم فل راست من